خب قال رسول الله صلی الله علیه و سلم ان الله تعالی یقول یوم القیامه این المتحابون بجلاله اليوم اظلهم فی ظلی یوم لا ظل الا ظلی. رواه مسلم رحمت الله علیه. میگه روز قیامت که دشت محشر برپا شد، خداوند خودش صدا میزنه تو کل خلائق این المتحابون بجلالی، اونایی که در دنیا به خاطر عظمت من، به خاطر بزرگی من، به خاطر کبریای من، به خاطر جلال من با هم دوست شدن، دوستی هاشون رو تصحیح کردن. ان الله تعالی یقول یوم القیامة این المتحابون بجلالی، اونهایی که در دنیا به خاطر من با هم دوست شدن کجا هستن؟ اونجا دیگه دلها برملا میشه. یوم تبلی السرائر، هرچی تو دله تو صفحه بزرگ به نمایش گذاشته میشه. این دل فلانیه، لباسش اتو کشیده بود، صورتش خیلی سفید و جذاب بود، دلربا بود، شلوارش کفشش وات میزد، عطر آدکلون میزد، اما دلش نگاه کنید چقدر تاریک بدبوست. این همون آقاست. تصور بکنید علما میگن اگر گناه بو داشت و رنگ داشت کسی نمیتونست پیش کسی بیسته نگاه تو صورت کسی بکنه. وقتی از کنار هم رد میشدیم باید در بینی میگرفتیم، رومون هم برمیگردونیم. لطف خدا چقدره که این همه گناه میکنیم و این همه بوش بده، بوشو از ما پوشنده و رنگشو پوشنده که بتونیم تو رو هم نگاه بکنیم. یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. آیه قرآنیه. روزی که هیچ چیزی نفع نمیرسونه مگر کسی که دل پاک آورده، قلب سلیم آورده. ان الله لا ینظر الی صورکم. خدا نگاه به صورتتون نمیکنه، نگاه به مالتون نمیکنه، نگاه به قدرتتون نمیکنه، نگاه به جیبتون نمیکنه، نگاه به بازوت نمیکنه، ولکن ینظر الی قلوبکم و اعمالکم. دلتون. نگاه به دلتون میکنه، پرونده رو ورق میزنه. کجا هستن اونهایی که به خاطر من با هم بیایم تصحیح بکنیم، مثل اون خواهری که میخواست اسمش عوض بکنه، مثل یوسف اسلام. گفتم تو کی هستی؟ گفت من یوسف. بلا فاصله اسم پیغمبر نگفت این اسم قدیمیه، اسم یکی از پیامبران خدا میخوام که اون الگوی من باشه. چون یوسف اسلام در منتهای عیاشی و بیبندواری بوده. چطوری یک مادر بچه هاشو زیر بال و پرش میگیره؟ محبت خدا قابل توصیف نیست که محبت رو در دل مادر جاری کرده که فرزندشو دوست بداره. نیمه شب بلند بشه شیر به بچهش بده، هر 10 دقیقه بلند بشه شیر به بچهش بده. الله الیوم اظلهم فی ظلی یوم لا ظل الا ظلی. خداوند سوال میکنه اونجا لمن الملک اليوم. در دنیا میگم من مالکم، من رئیس جمهور فلانم، من رئیس جمهور فلانم، من مالکم، من فلانم. اونجا خداوند صدا میزنه لمن الملک اليوم. جواب خودش میدونه کسی دیگه نیست، ولی میخواد فرعون به صدا در بیاد، میخواد نمرود، میخواد ملوک دنیا که قدرت گرفته بودند حالا بگن مردم رو ذلیل کرده بودن که من نفس نمیکشن. دوباره میگه لمن الملک اليوم. امروز فرمان روای مالکیه، کسی جواب نمیده، خودش جواب خودش میده، میگه لله الواحد القهار. امروز دیگه همشه در اختیار منه. اون روز تو برات توهم شده بود که تو مالکی، امروز مال منه. لله الواحد القهار. دوست نداری در زیر سایه عرش الهی باشیم؟